سلام خدمت شما دوستان عزیز. امروز میخوایم با هم دیگه یه خیارشور خوشمزه و فوری رو درست کنیم. برای این کار نیاز داریم به ظرفی که میخوایم داخلش خیارشور بریزیم. خیارا رو به این صورت شروع میکنیم به چیدن داخل ظرفمون. چند تا دونه که خیار گذاشتیم داخل ظرف، حالا 2 حبه سیر میندازیم و هرخون حالا داخل هم میذاریم به این صورت. چند تا دونه خیار که قرار بدیم داخل ظرف، حالا 2 حبه سیر و هرخون داخل ظرفمون میریزیم و فلفل به این صورت. وقتی فلفل هم گذاشتیم داخلش، حالا برای هر کدوم از ظرفامون 2 قاشق غذاخوری نمک استفاده میکنیم. و نصف قاشق غذاخوری شکر. و بعد نصف ظرفمون رو سرکه پر میکنیم. مطمئن باشید وقتی که از این خیارشور درست کنید دیگه از بیرون خیارشور رو تهیه نمی‌کنید. کانال من رو سابسکرایب کنید و به دوستاتون معرفی کنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما هم باشید. بعد در آخر آب جوشیده‌ای که دست رو نسوزونه، داغ باشه، بهش اضافه می‌کنید. حالا ظرفا رو به این صورت برمیگردیم تا کاملا مواد داخلش با هم مخلوط بشه. اینم به همین صورت. حالا این خیارشورایی که ما درست کردیم با هم بعد از 24 ساعت قابل استفاده هست. میتونید نوش جان کنید. کانال من رو هم سابسکرایب کنید و به دوستاتون معرفی کنید. خدا نگهدار.